تین، پومپی، سورجیکال گوبلین، سرجیو راموس و روبن. طرف مقابل تیم زومرهای پر آوازه محمد لایت کبیل، لوکاس، پدرو رایلی و تا قراره که نبردهایی رو در قبال 2 در مقابل 2 تیمی، فرادا 1 در مقابل 1 با هم دیگه داشته باشن. محمد لایت در مقابل سورجیکال گوبلین. سورجیکال آرجی پلی میده، محمد لایت هم احتمالاً ماینر پویزن باشه. چراغ اولو کی برای تیمش روشن میکنه؟ آرجی به درستی دفاع میشه. محمد لایت خورد دمیج میزنه، تو آخرم یهو طرف مقابلش پشماش میریزه، میگی محمد لایت این همه دمیج رو از کجا زده؟ خب کسکش انقدر گذاشتی که ماینرش بزنه. ببین با لاگ و اسپریت میاد دمیج میزنه. محمد لایت شده اینجوری شده. یارجی از سمت راست میندازه، افکار بزرگی تو پلیر داخل سرشونه. من حسم اینو میگه که چون هانتر رو زودتر میندازه محمد لایت احتمالاً کارت ساختمون نداشته باشه. ببینید سری میخواد آرجی رو نیومده دفاع کنه، ولی اینو هم در نظر داشته باشیم که کارت آخر محمد لایت هنوز ننداخته. یکی ماینر، 2 تا ماینر، 3 تا ماینر، 4 تا ماینر، 5 تا ماینر. توف تو شرفت. تو اینطوری میبازی آقای سرجیکال گوبلین، تو اینطوری میبازی. پویزنش رو ببینید چقدر قشنگ از پویزن استفاده میکنه. دهنه تو سرویس. کارت آخرش هم رو میکنه محمد لایت، کنونه. از این سورجیکال بدشانستر ندیدم. یعنی شما حساب کن اولین بازیش در مقابل محمد لایت هم هانتر داره هم کنون داره و ایشون هم قراره که ببازه. ماینر 2 تا ماینر 3 تا ماینر 3 تا رو زد. ظلمه، به خدا ظلمه، به پیر ظلمه به پیر و پیغمبر ظلمه. یک آرجی دیگه رو میندازه، ببینیم میخواد چیکار کنه. افکار بزرگی داخل سرش این پلیر توپل. خب لایت رو میزنه روی هانتر، ولی داداش ریدی از این ور کنون داره داداشمون. اسپریت رو میندازه، مجبور میشه که پویزن رو بندازه. خب آرجی یکی بزن. آرجی یکی رو زد. نشون داد که الکی پلیری نیست این سورجیکال گوبلینه با لباس سبز رنگ توپل اندام و سیاه جورده. خب دوباره بازم خب لایت شد رو زد روی هانتر. از هانتر بدش میاد گویا. یه کنون رو از قعر زمین میندازه. خب آرجی رو دوباره دفاع که داداش یه تکونی به مغزت بده. میخواد از اون یه تیکه جون هانتر هم استفاده کنید. ببینید چقدر ناقلاس این محمد لایت. یعنی هانتره یه ذره ای از اچ پیش مونده بود، اومد از اونم استفاده کرد. هانتر رو میاد دور میندازه، کارتاشو دور از تاور میندازه که لایت روشون نخوره. یک پویزن ببینید چی کارش کرد. ببینید یه فاصله دمیجی میگیرن اما میتونه برگرده. کسکش گوبلین، توپل خر داری آبروی هم تیمیاتو میبری. و سازنده این اصلا بتل ها خیلی آدم خوبی بوده، اومده اصلا تعادل رو رعایت کرده. محمد لایت رو این ور فرستاده، در اون ورم سرجیو راموس رو گذاشته و قشنگ تعادل رو برقرار کرده. آرجی بعدی رو میندازه. من بعید بدونم که بتونه کار رو جمع کنه. اختلاف دمیجی خیلی زیاده، 18 ثانیه هم مونده. این خر کثیف صورتی باخت. خر کثیف. خب چه کار قشنگی رو انجام میده. حیف که دیر بود یه دونه زد. دمت گرم باشه، خیلی قشنگ بازی کرد انصافا. محمد لایت الکی نیست با اختلاف 500 تا دمیج. این تبلیغات چی میگه؟ بریم برای بتل دوم. حتما لایک. بتل دوم این پلیر چینی زاده، فکر کنم کره‌ای باشه، تا با روبن
واقعا هیچ ایده ای ندارم که کدومشون قراره که بزنه، ولی تا لاگ بیت پلیره. خب جفتشون تو یک سطح از بازی قرار گرفتم و روبن هم اشتباه نکنم چیزی که ازش دیدم بیشتر جاینت و به اصطلاح گالم پلیره. معلوم نیست چی استفاده، احتمالاً گالم آورده باشه، کارش سخته دیگه. البته بستگی داره که تا از چه ورژنی از لاگ بیت استفاده کرده باشه، کارت ساختمونش چی باشه. اگر این فور تاور باشه قطعا اذیتش میکنه، چه جاینت باشه چه گالم باشه روبن رو اذیت میکنه. هوی روبن توف تو سر کلت، باید این بازی رو ببری. این بازی رو نبری آبروی تیمت رفته. داداش تیمت عقبه دیگه، باید یک گویی بخوری، یه زری بزنی. برلش رو از این ببینید چقدر سیاستمدارن این پلیرها. برلش رو گوشه ها مینداخت که با تورنادو نخواد تاورش رو فعال کنه که این کار هم انجام داد روبن. این از هوش سرشار و سطح بازی خیلی خفنشون بستگی داره. ازتون عذر میخوام اگه داری صدای من رو به اصطلاح گوش میدید و تحمل میکنید ما رو. من مجبور شدم که صدای اصلی بازی رو قطع کنم. برلش رو سبک و آسون میندازه وسط و دیگه چون تاورم فعال شده. لاکبیت خیلی ترکیب کثیفیه، یعنی انقدر تو هنوز که هنوزه خب 40 ثانیه از بازی مونده، روبن بنده خدا نتونست یه دونه گالم یا نمیدونم جاینت بندازه، یعنی نتونست. احتمالا گالم باشه چرا، چون جاینت بود حداقل یک اتکی میزد. خب نسخه کنونه، یعنی میتونه اگه بخواد با اینکه کنون زودتر سایکل میشه، ولی بخواد عجب تخم سگیه، عجب حرومزاده ایه. راکت هم آخرین کارت تا بود. عجب بیشرفیه از این لاگ بیت پلیرهای تخم سگیه. از راکتش به نحو درستی استفاده میکنه. باید حواسش به سمت راستم باشه پدر سگ. خب من بعید بدونم بتونه این بازی رو دراره. از سمت راست یک گالم رو میندازه. داداش یه کاری بکن دیگه، چون تیمتو من خیلی دوست دارم. من تیم آبیا یا همون بومبرا رو خیلی دوست دارم. برل بعدی رو میندازه. ببینید حرومزاده چه کار با راکتش میکنه. ببینید از راکت چه استفاده هایی میکنه این بیشرف. قشنگ سبکبال گالم بعدی رو میندازه، یه لایت میزنه. خب حیف یه دونه ارو اینجا بود، میتونست بازی رو جمع کنه. تورنیدو معمولا برای مادامیه که ایشون راکت نزنه روی سر کارتا. بیشرف بی پدر و مادر. یه دونه برل میندازه از این سمت، یعنی ببین تخلیه چیزش میکنه، اکسیرش میکنه. ولی روبن هم از اون کونده تره، یعنی سمت راستش رو ول کرد، چپش رو ول کرد. خب یه برل دیگه میندازه، اصلا اجازه نمیده که گالم رو بندازه، ولی خب روبن هم به اصطلاح زرنگ بازی در میاره و گالم رو میندازه از سمت چپ. الانه که اون بیشرف بی پدر مادر با یه گالم رو از سمت راست انداخت. الان کنون بزن روش بیشرف، الان با کنون بزن. دو تا پرینس اصلا گالم رو خوردن. به چسبید بزن پدر سگ، بزن اون اسپریت تخم سگ. وای درد سرویس. روبن تیمش به این باز راکت رو زد، راکت سه دو یک درد سرویس. چقدر این بازی حساس بود. چی کار میکنه روبن؟ من نمیدونستم اینجور پلیریه. انقدر سماجت به خرج داد، وین رو گرفت و شادی. بتل بعدی کراش من تو دنیای کلش رویال، یعنی پدروی خیلی خفن که این سیزن قبل ترکون تا از اکانتاش تاپ 10 بود و به نظر من پدرو این سیزن قرار تاپ 3 قرار بگیره در مقابل مورتین معمولا الان هوگرایدر آورده و معمولا مورتین رو به مورتال میشناسن، ولی عجیبه پدرو مورتال آورده، مورتین خودش اومده هوگرایدر آورده.
خب من هیچ ایده ای ندارم ولی قلبی واقعا پدرو رو دوست دارم. یعنی پدرو حس میکنم که یک سر و گردنی مثلا بالاتر باشه. واقعا کراش من پدروه، کراش ها، سبک بازیش، استاندارد بازی کردنش. خب مورتا رو اون جلو میندازه که حداقل هوگ رو دفاع کرد بتونه یک دمیجی رو هم دشت بکنه. ببین گالم یخی چیکار کرد، 2 تا از کارتاشو تحت تاثیر قرار داد. این گالمه خیلی قشنگه، قشنگ امیدوارم که اوش بیاد. خب یک شات با پرینس میزنه اینجا. مورتینه میدونه که هوگش نمیچسبه. خب یه هوگ رو میندازه، دوباره مورتالش دفاع میکنه، نذاشت اون مینی پکا دشتشو بکنه. خیلی پلیره این به اصطلاح پدرو. مورتین هم کارت آخرش هنوز رو نکرده. من حس میکنم کارت آخرش یا به اصطلاح فایل باله یا نهایتا یه راکتی چیزی باشه. یک شات دیگه پرینس میزنه. خب هوگ نمیرسه آقا. هوگ گناه داره. هوگ کم پلیر با هوگ بتل میکنه. دلم برای هوگ میسوزه. این روزای هوگ خیلی بده با وجود کارتایی مثل مگانایت و نمیدونم این همه کارت ساختمون. یک مورتار احتمالاً بچسبه. نه پدرو میتونه مورتار رو بچسبونه، نه مورتین میتونه که هوگ رو بچسبونه و باید از کارتای جانبی خودشون استفاده بکنن. دوباره یک فشاری و پدرو وارد میکنه، مجبور میشه که لایت بزنه. کارت آخرش لایت بود. خب مجبور شد که بزنه دیگه، بنده خدایش راهی نداشت. خب نذاشت نمیذاره مورتین بذاری حداقل یک شات هوگ بزنه. من دلم برای هوگ میسوزه. هوگ گناه داره. هوگ این روزای هوگ رو نگاه نکن، یک روزهایی داشت هوگ برای خودش. خب بازم میندازه مورتارو، هوگ شکار میشه. از این ور شانس پدرو بهتره. یعنی درسته که مورتاره نمیتونه کاری کنه ولی ماینره میچسبه. میبینید که سمت چپش یه 300 تا اختلاف دمیجی داره. یک بار دیگه هوگ رو میندازه. خب لایتی رو میزنه. هوگ دوباره نتونست. آی هوگشو با لایت زد، بنده خدا هوگو با لایت زد، باز نتونست هوگ یک دمیجی رو بزنه. آی سوپرسل این چه رسمشه. هوگ شبیه اون کارتاییه که قدیم بود، یک جوونی پهلوون بود میرفتن معتادش میکردن. الان هوگ هم همچین بلایی سرش آوردن. یعنی بگی هوگ پلیرن بهت میخندن. احتمالا اینجا چیزشو بنده، مورتالشو بذاره. آره مورتالشو وسط گذاشت. به نظر من لایت رو سایکل کنه خیلی بهتر از اینه. یعنی حداقل مورتالشو بندازه بعد البته هانتر هم داره ولی مورتی نباید اینطوری هوگشو تو دام چیز بندازه. بازی هم تموم میشه. خب پدرو چقدر خوشحاله. اول استرس داشت من نگاش میکردم، اما اولین برد و چراغ روشن میکنه. دومین برد تیم زومرها رقم میخوره. ای کاش پدرو تو تیم بومبرها بود. من عاشق پدرو هم، یعنی کراش دارم رو پدرو. بازی بعدی از تا و سورجیکال اولین بازیشو در مقابل محمد لایت واگذار کرد. تا هم بازیشو واگذار کرد در مقابل روبن. خب تا بازم این پلیر لاغر مردنی باز از لاگ بیت استفاده میکنه. ترکیب کثیفی. از این ور سورجیکال هم لاگ بیت آورده اما ورژن سورجیکال فرق میکنه، یه مقدار دستکاریش کرده. من هیچ ایده ای ندارم ولی فقط میدونم که تا واقعا یک لاگ بیت پلیر کاملیه. این رو در مورد تا شنیدم. سورجیکال هم نمیدونم
چند باری دیدمش، بازیشو بد نیست. ورژن سورجیکال کنون همراه با روح سوار. خب از سمت راست دمیجی رو میزنه. حمله خیلی قشنگی بود از این ور، لاگه نخورد بهش. ای کاش لاگه یک مقدار ریجش بیشتر بود که میتونست این لاگ بیت پلیرها رو رسوای دو عالم کنه. بعد اصلا ترکیبش بعد لاگ بیت قویه. سمت راست دارت گوبلین رو میندازه، پیرینس رو از وسط میندازن. چقدر قشنگ از روی آب رد میشه، قایم میشه، میزنه. عجب کارت عجیبیه این رو. خب تقابل پیرینس ها هم دیدیم، یه حمله دو طرفه از این ور لاگش رو انداخت. اینجا قونچش رو گرفته، نتونست دمیجی رو وارد کنه، اما تا حس میکنم یه قدر مسلط تر داره بازی انجام میده. ولی خب ورژن سورجیکال گوبلین خیلی قوی تره، یعنی اومده دستکاریش کرده، کنون کارت رو بهش اضافه کرده، کارت روح رو بهش اضافه کرده. عجب خیلی. ببینید یک چیزی که داره تا پلیر تیم زومرز اینه که از اون پرنسسی که داره قشنگ میتونه استفاده کنه. یعنی همه پرنسس هایی که سورجیکال گوبلین انداخته رو تونسته میس کنه. خب ببینید پرنسس رو چقدر قشنگ زمین گیر کرد، چقدر قشنگ پرنسس رو زمین گیر کرد. ترکیب لاگ بیت خیلی کسل کننده است. یه لاگ از آسمون میندازه، این یکی هم میگم لاگ از آسمون میندازه. گسخل شدم. یک برل آسمون میندازه. ببینید چه پیشبینی قشنگی انجام داد. تا کنونش انداخت پرنسس پیشبینی کرد. یک بازی حوصله سربر و کسل کننده رو شاهد هستیم. خب پرنسس رو باز زد، باز پرنسسش رو با پرنسس زد. دیگه همینه، یه لاگ بیت همینه. برل میندازن با لاگ دفاع میکنه، برل میندازن با لاگ دفاع میکنن دیگه. امیدوارم که حداقل سورجیکال برنده بشه، چون تیمش عقبه، 2-1 عقبه. ولی خب تا برنده شد این بازی رو، حتی از یه کارتش استفاده نکرد. واقعا تا کارت آخرش اصلا استفاده نکرد. دمش گرم باشه، بگم راکت بود که ننداخت. 2 تا الان باخت داده سورجیکال. خاک تو سرت کنن. خب دوباره برگشتیم. این چاق و چله سمت سورجیکال رو میبینی. اگر این بازی رو ببازد یک تنه 3 تا باخت تیم بومبر رو رقم زده. من فوشکشت میکنم، یعنی یک جور تخریبی به تو میزنم که دیگه نیای بازی بقیه رو خراب کنی. یعنی مثلا یه پلیر مثل سرجیو راموس، اینا بنده خدا هنوز بازی نکردن ولی تیمشون مثلا 3-4 تا عقب. چیکار؟ دفاع کن بیشرف، دفاع کن. عجب اکسیر نداره خری کسی. اکسیر نداره. از این و ماینر رو میندازه. چی شد؟ وای من هیچی برای گفتن ندارم. یک تنه یک نفر، یک بشر رید توی تیمش. 3 تا باخت پشت سر هم برای تیمش آورد. حالا هرچی بقیه تیمش بیان زحمت بکشن که این باخت‌ها رو جبران کنن،
با وجود رایلی، محمد لایت، به نظر شما پدرو اینا دفاع جمع میشه بازی؟ ترکیبش دابل پرینس. خب زپش رو زد که حداقل جاینت بتونه یک دمیجی رو وارد کنه. یک شات جاینت میزنه، فاصله دمیجی اصلا یک تاورش رفته بعید بدونم بتونه جبران بشه، ولی خب احتمالات رو باید در نظر بگیریم. مسیر چیزش رو عوض میکنه دراگون. نمیشه داداش، نمیشه. خیلی خوب، احتمالا یه دونه شات اینجا بزنه. این دارک پرینس زد، شاتش شد نزدیک 400 تا دمیج هم زد از سمت راستی که اتکی رو میزنه. این فور دراو گونه اجازه نمیده که جاینته بتونه سالم بیه اینجا. تمام چیز نداری بابا، کسمت اکسیر نداره، عوض میخوام. خب این خر کثیف توپالای قرمز گوشتی رفت، خودش هم رفت. سلام. ترکیب سرجیو راموس و پومپی لاوا و احتمالاً بالون باشه تا خود پومپی هوایی زنه و معمولاً دکای هوایی هم جلوی همه دکای جواب. از اون ور محمد لایت و لوکاس هم آرجی آوردن. ببینیم مچاپ با کیه. خب هوایی زن ندارن اینجا. مگا مینیون چسبیده به تاور، دمیج خیلی سنگینی اینجا وارد میکنه. همونطور که اول بازی آرجی محمد لایت تونست دمیج مفتی رو به سمت راست تاور بومبرز ها وارد کنه. اگه بتونن خوب لاوا رو پلی بدن، قطعا لاوا و بالون میتونه ترکیب خطرناکی باشه جلوی هر ترکیبی که شما فکرشو بکنید. با لاگ دمیج میزنن. خب لاوا دوباره میندازن. تیم زومرز ها فقدان کارتای هوایی زن رو دارن کلا یه دونه. خب اونم با لایت زدش، آیسر رو با دراگونه رو. خب از این ور آجی چسبید، یه شات از آجی. مرسی آجی، 3 تا شات زد آجی. لاگ بیتر هم که دارن. اگر بتونن از این برد نسبی که به دست آوردن دفاع کنن، تو کلا 50 ثانیه بیشتر نمونده. اگر تاور بدن کار براشون سخت میشه. خب آجی رو میندازه. آجی چسبید، نه تورنیدوشون میندازه، آجی رو عقب میکشه. نمیخوان تاورشون رو تسلیم کنن. لاگ بیتو باید حواسشون باشه. گرویارد فریز زدن روش و میگم که نباید. اصلا محمد لایت پلیریه که خیلی سخته بخوای تاور بگیری ازش. نباید. واقعا افسوس میخورم که چون تیم بومبرها عقب هم بودن. چهرهشون غمگین شد یه لحظه. بندهای خدا دوباره یک لاوا رو انداختن. ارو رو میزنن و هر چی که داخل چنته دارن رو میکنن. 3 تا دراگون اینجا هست. عجیب بود، نچسبیدن، هیچ کدومش نچسبید. باید منتظر یک اتک سنگین از طرف لوکاس و محمد لایت باشیم. خب کنون از بین میره، آرجیشون رو میندازن. آرجی یکی،
آجی 2 تا شات، آجی 3 تا شات، رساله خودش رو به جا آورد واقعا. 3 تا شات از آجی تو بتلای 2 در مقابل 2، اونم یک بتل رو داده باشی همزمان تاورها 3 تا تاور آجی رو بزنه، خیلی حرفه. 2 تا لاوا رو اینجا میندازن، 2 تا لاوا رو انداختن، پویزن انداختن، عجب بتلی شده. خب فریز میکنه یکی از دراگونا و لاوا رو، لایتش رو میزنه، 2 تا لاوا جفتی زنده. از این ور وای آجی چسبیده، آجی سومین شاتش رو میزنه، آجی 4 تا رو زد. وای دهنتون سرویس. نباید تاور میداد یا آقای سرجیو راموس.